امروز پایتخت سرمایه‌داری جهان شهردار جدیدی دارد. یک سوسیال دموکرات 33 ساله، فرزند مهاجری هندی و یک فیلمساز تحسین شده. اولین شهردار مسلمان در تاریخ شهر نیویورک و یک خواننده سابق رپ. پیروزی زهران ممدانی یک انتخابات نبود، یک زلزله سیاسی بود که قوانین بازی را در هم شکست. او قدرتمندترین رقبای خود را شکست داد و کلید شهری را به دست آورد که نماد ثروت و قدرت جهانی است. اما این پیروزی شگفت‌انگیز چگونه رقم خورد و آیا مردی که به قدرت رسیده میتواند بر پایتخت جهان حکومت کند؟ این ویدیو داستان زندگی یک شورشی است که قواعد بازی سیاست در نیویورک را در هم شکسته. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان زندگی زهران ممدانی را برایتان روایت کنیم. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. برای شناخت مردی که اکنون کلید شهر نیویورک را در دست دارد باید به فراتر از تیترهای خبری نگاه کنیم. داستان ممدانی داستان مردی با هویت چندگانه است. او در کامپالا پایتخت اوگاندا از پدر و مادری هندی تبار به دنیا آمد. خانواده او معمولی نبود. مادرش میرا نایر یک فیلمساز تحسین شده بین‌المللی است و پدرش محمود ممدانی یک استاد برجسته و نظریه پرداز در دانشگاه کلمبیا. زهران کودکی خود را در یک سفر جهانی گذراند. از اوگاندا به آفریقای جنوبی و سرانجام در 7 سالگی به خانه نهایی‌اش نیویورک رسید. او محصول همان تنوع فرهنگی است که نیویورک به آن معروف است. یک شهروند جهانی که در قلب منهتن بزرگ شد. در دوران تحصیل بود که بذرهای کنشگری در او جوانه زد. پس از فارغ التحصیلی از دبیرستان معتبر علوم برانکس به کالج بودین در ایالت مین رفت. برای فهمیدن ریشه‌های عمیق‌ترین و جنجالی‌ترین باورهای زهران ممدانی باید به سالهای دانشجویی او بازگردیم. آنجا بود که او به همراه دوستانش شاخه محلی یکی از تأثیرگذارترین تشکل‌های حامی فلسطین در آمریکا را تأسیس کرد. تشکل دانشجویان برای عدالت در فلسطین یا SJP. این فقط یک گروه دانشجوی ساده نبود. SJP در خط مقدم جنبش جهانی BDS قرار دارد، کمپینی که خواهان بایکوت کامل اقتصادی، فرهنگی و آکادمیک اسرائیل است. در واقع زهران از همان ابتدا خود را در قلب یک استراتژی انتقاد علیه اسرائیل قرار داد. این اقدام کلید درک تمام مواضع بعدی اوست. زمانی که سالها بعد او به عنوان یک سیاستمدار از کلماتی چون آپارتاید و نسل‌کشی در فلسطین استفاده کرد یا تلاش نمود معافیت مالیاتی شرکت‌های حامی شهرک‌سازی در سرزمین‌های اشغالی را لغو کند، او در حال تکرار همان برنامه‌ای بود که در دوران دانشجویی برایش مبارزه می‌کرد. برنامه‌ای که از همان ابتدا برای او هم حامیان سرسخت و هم دشمنان قسم خورده‌ای ساخت. اما مسیر زهران به سوی سیاست یک انحراف بسیار غیرمنتظره داشت. ورود به دنیای هیپ هاپ. او با نام‌های هنری یانگ کاردامام و بعدها مستر کاردامام موسیقی رپ تولید می‌کرد. زهران در یکی از معروفترین کارهایش موزیک ویدیویی به نام نانی ساخت، نامه‌ای عاشقانه و آهنگین به مادر بزرگش. این بخش از زندگیش چهره‌ای خلاق، غیر کلیشه‌ای و کاملاً انسانی از او به نمایش می‌گذارد. مردی که روزی خودش را با طنزی هوشمندانه یک رپر درجه 2 توصیف کرده بود. با این حال نه هنر و نه کنشگری تئوریک هیچ کدام به تنهایی او را به سوی شهرداری نیویورک سوق نداد. جرقه اصلی در محله‌های شلوغ کوئینز زده شد، جایی که او به عنوان مشاور مسکن برای خانواده‌های کم درآمد کار می‌کرد.
این سیاست ورزی از دل کتاب‌های درسی نبود. اینجا خط مقدم بحران اقتصادی نیویورک بود. او ساعتها وقت صرف کمک به خانواده‌هایی می‌کرد که در آستانه از دست دادن خانه‌هایشان بودند. با نامه‌های تخلیه خانه می‌جنگیدند و در دریایی از کاغذبازی‌های اداری غرق شده بودند. زهران که خود در یک خانواده مرفه بزرگ شده بود، حالا برای اولین بار ناکارآمدی سیستم را با پوست و استخوان لمس کرد. سیستمی که به جای حمایت از مردم، زندگی آنها را در هم می‌شکست. او از نزدیک می‌دید که چگونه یک خانواده می‌تواند همه چیزش را به خاطر یک بحران مالی یا طمع یک صاحبخانه از دست بدهد. همین تجربه بود که کنشگری او را از تئوری به عمل تبدیل کرد. او دیگر فقط یک فعال دانشجویی با ایده‌های بزرگ نبود. او حالا یک مبارز بود که یک دلیل مشخص برای جنگیدن داشت و میدان نبرد بعدی او خود عرصه سیاست بود. اولین قدم او در این میدان نبرد ورود به مجلس ایالتی نیویورک بود. در سال 2020 او دست به کاری زد که بسیاری آن را غیر ممکن می‌دانستند. عنوان یک کاندیدای جوان و سوسیالیست، یک نماینده قدیمی و جا افتاده حزب دموکرات را شکست داد و اولین زلزله سیاسی کوچک خود را رقم زد. مجلس برای او یک آزمایشگاه بود، جایی که می توانست ایده‌های رادیکالش را به پروژه‌های واقعی تبدیل کند. او در همین دوره بود که ایده اتوبوس‌های رایگان را از یک شعار به یک برنامه آزمایشی موفق در خیابان‌های شهرش تبدیل کرد. و در همین دوره بود که با ارائه لایحه‌ای جنجالی علیه حامیان مالی شهرک‌سازی‌های اسرائیل نشان داد که از بکار بردن قدرت سیاسی برای پیشبرد ایدئولوژیش هراسی ندارد. در واقع مجلس سکوی پرتاب او بود. او با این تجربه ها حالا یک کتابچه راهنمای آزمایش شده در دست داشت. کتابچه‌ای که ثابت می‌کرد می‌توان با ایده‌های جسورانه سیستم را از درون به چالش کشید. و با همین کتابچه راهنما بود که او وارد بزرگترین نبرد زندگیش شد. به همین دلیل پیروزی او یک حادثه نبود، بلکه نتیجه یک استراتژی دقیق و کاملا مدرن بود. کمپین او در اتاقهای هیئت مدیره شرکت‌های بزرگ یا لابی‌های واشنگتن طراحی نشد. این نبرد در خیابان‌ها، در تیک تاک و حتی در آب‌های یخزده اقیانوس اطلس به پیروزی رسید. سلاح اصلی او یک نمایش سیاسی جدید بود که برای عصر دیجیتال طراحی شده بود. او به جای سخنرانی‌های خشک و طولانی، پیام‌هایش را به نمایش‌های بیادماندنی تبدیل کرد. برای صحبت درباره طرح منجمد کردن اجاره بها با کت و شلوار کامل به داخل آب‌های سرد اقیانوس پرید. برای نشان دادن ارتباطش با مردم عادی، تمام طول جزیره منهتن را پیاده طی کرد و سفرش را قدم به قدم در شبکه‌های اجتماعی مستند ساخت. و مهمتر از همه، او با رای دهندگان به زبان خودشان صحبت کرد، نه فقط به صورت استعاری، بلکه به معنای واقعی کلمه. ویدیوهای او به زبانهای اسپانیولی، اردو و بنگالی پیامی قدرتمند ارسال می‌کرد. من یکی از شما هستم. این رویکرد در تضاد کامل با رقیب اصلی او اندرو کومو قرار داشت. کومو نماینده ماشین سیاسی سنتی بود، مردی با حمایت اهدا کنندگان ثروتمند کمک‌های مالی، تاییدیه چهره‌های با نفوذی چون بیل کلینتون و با تکیه بر شعار تجربه. اما کمپین ممدانی بر یک منبع انرژی متفاوت کار می‌کرد: قدرت مردم. ارتش او متشکل از ده‌ها هزار داوطلب و صدها هزار کمک مالی کوچک بود. این یک شورش مردمی علیه ساختار قدرت بود. اما ویدیوهای وایرال شده و ارتش داوطلبان بدون یک پیام مرکزی قدرتمند بی اثر بودند و پیام ممدانی به شکل هوشمندانه ساده و قابل فهم بود. او مستقیما به بزرگترین درد مشترک نیویورکی‌ها اشاره کرد: هزینه سرسام‌آور زندگی. او بارها تکرار می‌کرد این شهری است که از هر 4 نفر 1 نفر در فقر زندگی می‌کند. شهری که 500,000 کودک هر شب گرسنه می‌خوابند. در گرانترین شهر آمریکا این پیام نه تنها طنین انداز شد، بلکه یک انفجار سیاسی ایجاد کرد. او موفق شد تمام سیاست‌های رادیکال خود، از اتوبوس‌های رایگان تا فروشگاه‌های دولتی را به عنوان راه حل‌های منطقی برای یک بحران واقعی معرفی کند.
پیروزی او آنقدر غیرمنتظره و تأثیرگذار بود که تحلیلگران سیاسی اکنون از یک پدیده جدید صحبت می‌کنند: ممدانی افکت یا اثر ممدانی. این اصطلاح نه تنها به موج الهامی اشاره دارد که کاندیداهای جوان و مترقی در سراسر آمریکا را به حرکت درآورده، بلکه واکنش شدید بخش ثروتمند جامعه را نیز توصیف می‌کند. همانهایی که از ترس مالیات‌های بالاتر و سیاست‌های سوسیالیستی خود را برای ترک شهر آماده می‌کنند. پیروزی زهران ممدانی فقط یک برد انتخاباتی نبود. این یک کتابچه راهنما برای نسل جدیدی از سیاستمداران بود که نشان می‌داد چگونه می‌توان با خلاقیت، اصالت و یک پیام مردمی حتی قدرتمندترین غول‌های سیاسی را نیز به زانو درآورد. کمپین انتخاباتی زهران ممدانی بر اساس یک سری وعده‌های بزرگ و جسورانه بنا شده بود. وعده‌هایی که بسیاری آن را پوپولیسم محض می‌دانستند. اما حالا که او شهردار است، این وعده‌ها دیگر یک شعار انتخاباتی نیستند. آنها نقشه راه رسمی پایتخت مالی جهانند. اولین هدف او جنگ با هزینه‌های روزمره زندگی است. در دستور کار او اتوبوس‌های کاملاً رایگان برای تمام شهروندان قرار دارد. او قصد دارد زنجیره‌ای از فروشگاه‌های مواد غذایی دولتی را اندازی کند تا قیمت‌ها را بشکند و انحصار شرکت‌های بزرگ را به چالش بکشد. او وعده داده که اجاره بها را برای میلیون‌ها مستأجر در واحدهای تحت کنترل منجمد کند و مهد کودک را برای همه کودکان همگانی و رایگان سازد. و در نهایت او می‌خواهد تا سال 2030 حداقل دستمزد را به $30 در ساعت افزایش دهد. اما هزینه این رویای بزرگ از کجا تأمین خواهد شد؟ پاسخ ممدانی صریح و بی‌پرده است، با یک جابجایی اساسی ثروت. او قصد دارد تمام این برنامه‌ها را از طریق افزایش چشمگیر مالیات بر شرکت‌های بزرگ و ثروتمندترین شهروندان نیویورک، یعنی کسانی که درآمد سالانه بالای $1,000,000 دارند، تأمین مالی کند. این یک جنگ اقتصادی علیه وضعیت موجود است و طبیعتاً وال استریت و ثروتمندان در سکوت نظاره‌گر نخواهند ماند. حتی قبل از پیروزی او، روزنامه معتبر نیویورک تایمز در سرمقاله‌ای تند برنامه‌های او را به شکلی منحصر به فرد نامناسب برای چالش‌های شهر خواند. منتقدان هشدار می‌دهند که این سیاست‌ها به خصوص انجماد اجاره بها عرضه مسکن را نابود خواهد کرد و افزایش مالیات‌ها ثروتمندان و کسب و کارهای بزرگ را برای همیشه از شهر فراری خواهد داد. اینجاست که نیویورک بر سر یک دوراهی تاریخی قرار گرفته است. آیا برنامه‌های شهردار جدید نسخه اولیه یک بهشت مترقی و شهری عادلانه تر است یا یک کابوس اقتصادی که می‌تواند پایتخت مالی جهان را به زانو درآورد؟ پاسخ به این سوال نه تنها سرنوشت 8 میلیون نیویورکی، بلکه شاید آینده جنبش‌های چپگرا در سراسر جهان را مشخص خواهد کرد. اما در میان تمام نبردهای پیشروی زهران ممدانی، از جنگ با وال استریت گرفته تا اصلاحات پلیس، شاید پیچیده ترین چالش او نه در متروها و آسمان خراش‌های نیویورک، بلکه هزاران کیلومتر دورتر و در خاورمیانه ریشه داشته باشد. او هرگز از بیان شفافترین و جنجالی‌ترین مواضع درباره سیاست‌های اسرائیل در قبال فلسطین ابایی نداشته است. ممدانی از بکار بردن سنگین‌ترین واژگان سیاسی نترسیده و آشکارا اسرائیل را به ارتکاب نسل‌کشی در غزه و اجرای یک سیستم آپارتاید متهم کرده است. او نه تنها از جنبش جهانی بایکوت اسرائیل BDS حمایت کرده، بلکه به عنوان نماینده مجلس ایالتی قانونی را برای لغو معافیت مالیاتی سازمان‌های خیریه‌ای که از شهرک‌سازی‌های غیرقانونی حمایت می‌کنند ارائه داده. این مواضع یک طوفان سیاسی به پا کرد. مخالفانش به سرعت این دیدگاه‌ها را به یک سلاح سیاسی قدرتمند علیه او تبدیل کردند و او را به یهود ستیزی متهم نمودند. اندرو کومو در طول رقابت‌های انتخاباتی بارها تلاش کرد تا او را به عنوان یک چهره افراطی و خطرناک برای بزرگترین جامعه یهودی خارج از اسرائیل، یعنی نیویورک، معرفی کند. این اتهامات به پاشنه آشیل کمپین او تبدیل شده بود.
اما پاسخ ممدانی تلاشی برای راه رفتن بر لبه تیغ بود. او انتقاد از سیاست‌های اسرائیل را از یهود ستیزی تفکیک کرده و اتفاقاً تأکید کرده که مبارزه با یهود ستیزی برایش یک اولویت است. داستان زهران ممدانی داستان یک شورشی است که سیستم را به چالش کشید و پیروز شد. از تأسیس یک گروه دانشجویی رادیکال گرفته تا خوانندگی رپ و مبارزه برای مستاجران، او همیشه یک صدای بیرونی بود که به ساختارهای قدرت حمله می‌کرد. و البته در این لحظه نیویورک تنها نیست. این پیروزی پژواک قدرتمند رویدادی است که در آن سوی اقیانوس از قبل به وقوع پیوسته است. جایی که لندن، پایتخت بزرگ دیگر جهان غرب، توسط صادق خان رهبری می شود. شهرداری که او نیز با شکستن صدها به عنوان یک مسلمان و فرزند مهاجران پاکستانی به قدرت رسید. پیروزی ممدانی یک اتفاق نیست، یک الگوست. نشانه از این که این مراکز جهانی، این چهارراه‌های فرهنگ و مهاجرت سرانجام در حال تولید رهبرانی هستند که آینده تمام نمای چهره واقعی شهروندانشان باشند. تعریف کلاسیک رهبر غربی در برابر چشمان ما در حال بازنویسی است، نه توسط نظریه پردازان، بلکه توسط رأی دهندگان در پای صندوق‌های رأی. و داستان زهران ممدانی نسخه کاملا نیویورکی این پدیده جهانی است، پر سر و صداتر، رادیکالتر و بی‌تعارف‌تر. حالا تمام جهان نظاره‌گر است، نه فقط برای اینکه ببیند آیا او می‌تواند نیویورک را نجات دهد، بلکه برای اینکه ببیند آیا نیویورک تحت رهبری او می‌تواند راهی جدید برای آینده شهرهای جهان نشان دهد یا زیر بار سنگین جاه طلبانه ترین رؤیای خود فرو خواهد ریخت. نظر شما درباره زهران ممدانی و سیاست‌های چپگرایانه او چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون را لایک کنید و به اشتراک بگذارید. ممنون از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید.